امشب همه جمع شدیم برای همدردی با خانواده‌های شهدایمان. ما ایرانیان در این شبها و هنگام غروب آفتاب در سراسر جهان با روشن کردن شمعی و در سکوت به شام غریبان شهدای آزادی ایرانمان می‌نشینیم. طبق رسم دیرینه همراهی هنرمندان عزیزمان با مردم، امشب نیز هنرمندان برجسته جامعه ما با هنرشان به اندوه دل ما صدا می‌بخشند. خانم پرتو نوری علا، شاعر و نویسنده برجسته کشورمان و فعال حقوق زنان در تبعید، اولین نفری هستند که قطعه شعری رو برای شما اجرا می‌کنند. These days, people all over the world gather at sunset to light candles and hold vigils for the innocent people who were killed violently in Iran. Throughout our history, artists have always stood with people of Iran. Tonight, they give us their voice once again to express and soothe our pain. Please welcome Ms. Parto Nouri Ala, an Iranian distinguished poet and writer in exile and a women's rights activist. خیلی متشکرم. خوشحالم که جوانان وطنمون چنین فعال دارن برای حفظ حقوق بشر فعالیت میکنند و افتخار میکنم که در جمع شما هستم. قرار هست من امشب 2 شعر از خودم بخونم، ولی برنامه رو با شعری از خانم بهبهانی شروع میکنم که یکی از جدیدترین شعرهاشون هستش. I'm sorry that my poems are not in English. These poems are not translated. شعر خانم بهبهانی رو میخونم ابتدا. ترسم به روی سنگ لحد نامت عجین به ننگ شود، گر شعله های خشم وطن زین بیشتر بلند شود. پرگوی و یاوه ساز شدی، بی حد زبان دراز شدی، ابرام ژاژخایی تو اسباب ریشخند شود. هر جا دروغ یافته ای در هم چو رشته بافته ای، ترسم که آنچه تافته ای بر گردنت کمند شود. باد غرور در سر تو کور است چشم باور تو، پیلی که اوفتد به زمین حاشا دگر بلند شود. بر سر کله گشاد منه، خاک مرا به باد منه، ابر عبوس اوج طلب پابوس آب کند شود. بس کن خروش و همه در خاک و خون مکش همه، کاری مکن که خلق خدا گریان و سوگمند شود. نفرین من مباد تو را زان رو که در مقام رضا، دشمن چو دردمند شود خاطر مرا نژند شود. خواهی گر آتشم بزنی یا قصد سنگسار کنی، کبریت و سنگ در کف تو خاموش و بیگزند شود. از طرف خانم سیمین بهبهانی ازتون متشکرم. اول براتون یه شعر کوتاهی میخونم که در واقع من این شعر رو 22 سال پیش سرودم. زمانی بود که آقای خامنه‌ای به آمریکا آمده بودند و در تمام شهرهای آمریکا ایرانی‌ها جمع شده بودند و علیه ایشون و علیه جمهوری اسلامی اعتراض می‌کردند. در لس آنجلس هم در جلوی فدرال بیلدینگ ما ایرانی‌ها جمع شده بودیم و اعتراض خودمون رو با این تجمع نشون میدادیم. اما در میانه این تجمع ما ناگهان یکی از فعالترین و پرشورترین جوانان اون دوره به اسم نیوشا فرحی خودش رو با آتش کشید تا اینکه به جهانیان نشون بده ظلم و جوری که بر مملکت ما میره. متاسفانه نیوشا 4 روز بعد در بیمارستان مرد و من این شعر رو اون روز برای او گفتم، ولی امروز به تمام جوانان وطنم که در این آتش دارن میسوزن تقدیم میکنم.
اسم شعر هست میلاد خورشید. با تن جامه‌ای از آتش و دستمایه‌ای از عشق به ضیافت مرگ می رود. جنگلی از خورشید در او روییده است و بر شاخسار دستانش گلبوته‌های شعله شکوفانند. مرگ مهمان نواز را جرأت دیدار نیست، چرا که تابناک است، تابناک شعله‌های تنش و حرم صدایش آواز ملت زندانی است. نگاه کن این پیکری که می سوزد مفهوم سرزمین ماست، این پیکری که هزار خار بوته زخم بر آن می روید. این کشور من است که می سوزد. با جامه سپید عشق زخمهایت را می بندم و غریبت را تکرار می کنم. میلاد پرشکوه شکستنها، میلاد جنگلی خورشید، میلاد رستن آزادی. ممنونم. و یک شعر دیگری که میخونم، این رو این اواخر گفتم که به نسل جوان ایران تقدیمش کردم. میگم اسمش هست به چشم داشته کدام ستاره. به چشم داشته کدام ستاره آبی ترین فاصله را نشان کردی، که امروز باید بگم به چشم داشته کدام ستاره سبزترین فاصله را نشان کردی، تا کلاغان به وسوسه چیدن زبرجدهایت منقار بگشایند. غافل از بیقراری باد و سرگشتگی ابر، به جلوه پار آفتابی بیرمق شعله زربفت فانوست را در ظلمت کشتی و رویای مهتابی را در سنگی کبود. بی که عدالت را جز سنگ پاره خونین در جنون قدیسان دیده باشی، بوی نان و بوی عشق به هر زبان فریاد کردی. اما عاشقانه ترین کلماتت را چنان به سوزش تازیانه ها دوختند که کینه زیباترین گردن آویز رویایت گشت. وقتی بلوغ زود رسد بر شانه های سرد خاک تا پشت میله های زنگ خورده بدرقه می شد، اندوه باوری در گل سوخته گونه هایت بود و تاول پایت در هذیان جاده سرباز می کرد. تا بازت بشناسم به طلسم هر ساحری که درآیی، از گنبد شعر در دفترم علامات ظاهر می شود. در شهر فرشتگان، در رپرپ سیاهان، در عطر سودایی بازارهای چینی، در عدالتی زخمی، ورقهایی سوخته، کتابی به آب شسته، در تاریخی که منم. تکرارم مکن، بر امواجم بران، اسارت را جاودانه مگیر، از شریان آبی رگهایم بنوش. بر مرکب طوفانم بنشین و به تن پوشت ردای کهنسالم نو کن. تا خویشتن را در زلال اندیشه از کینه خاموش چرکتاب مطهر کنی، بر پشت سنگیم بایست و به راز بزرگ آدمی و رویش گلی کوچک در لابلای سنگ فرشی شکسته شهادت ده. ممنونم. متشکرم.